مامان جو چطور شدم؟ وای چقدر خوشگل شدی مادر. ماشاءالله. مامان جو من ناراحت بودم که پیش تو شرمنده شدم، وگرنه من خیالم راحته. بذار امشبم تموم شه، میدونم خیال تو هم راحت میشه. دخترم یه سیبو میندازی بالا 1000 تا چرخ میخوره. صبر کن داماد بیاد، وایسا بیاد ببینیم چی میشه. مامان چی کار کنم؟ چی شد پس؟ باز جواب نمیده؟ مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. تلفنش خاموش کرد. نمیاد. واسه این که زنگ نزنم خاموش کرد. خدا رو شکر همین اول کار فهمیدیم. این کارا با انداختن یه حلقه و جلوی در اومدن که نمیشه. از این آدم آبی گر نمیشه. ولش کن، قصه نخور، ولش کن، فراموشش کن، تو به کار خودت برس. دختر من به خاطر خوبی خودت میگم. کجا میری؟ با تو هم لیلا. وایسا ببینم. لیلا خانوم، لیلا صبر کن ببینم کجا میری تو. مامان تو رو خدا تنهام بذار. گیر وایسا. خدایا خودت بهم صبر بده. ای خدا
گفتم اگه بری دیگه اولادم نیستی. حتی برنگشت نگام کنه. خدایا اگه من چه گناهی کردم. خدایا مادر جون از حال رفتی. خودت داری این بلا رو سر خودت میاری. هیچ کس این خیالش هم نیست. بس دیگه دورت بگردم. مامان جون پاشو بریم اتاقت، یکم دراز بکشم. من گریه نکنم کی گریه کنه؟ پسر من امشب مرد. مادرشو بی ارزش کرد. به خاطر دختره رو خانواده‌اش از شیرش پا گذاشت. تو غصه نخور مادر جون. قدیر نمیذاره اون زمین نصیب پهلوونیا بشه. حالا میبینی. خدایا خدایا خدایا. عزیزم نیومد سلیم. عمر نیومد. آره میدونم، مامانت گفت. تو کجایی؟ بیام پیشت عزیزم. نه نمیخواد بیام. نمیتونم حرف بزنم. نمیتونم، قطع میکنم. مامان اینو ببین. من یه همچین عروسی میخوام مثل دخترای استانبول. واسه شوهر کردن انقدر بزن و به رقص رو نمیندازن. میگیرم میزنم به تده. بس کن دختر. بستگی داره شوهرت کی باشه مامان. من دارم زن عمر میشم. اگه من نزنم برقصم کی برقصه؟ میزنم تو دهنت تا. خوش اومدی پسرم. خیلی ممنون مادر، ممنون. صبر کن، یکم حرف دارم. مادر، این عروسی سر نمیگیره، گفتم بدونین. چی داری میگی داداش؟ اومدن خواستگاری نشون کردیم. همه ماردین با خبر شدن. میخوای بیابرو بشم؟ چی داری میگی پسرم؟ بیافتیم سر زبون مردم. حرفشم نزن. آب قره نگیر. میزنم تو دهنتا. من به اونم فکر کردم. میدونم دجله رو به کی بدم. من به جز عمر با کسی عروسی نمی کنم. یه دونه میزنم. خلیل نه خلیل. مار تو آستینم پرورش دادم و خودم نمیدونستم. تو میخواستی اینطوری خانه عشیرت بشی؟ ما رو مسخره دشمن خونگیمون میکنی؟ خجالت بکش. مادر، ندیده و نشنیده حرف نزن. کاری که آبا اجدادمون نتونستن بکنن و من کردم. زمینای خونبهار از دست بزبیله رو گرفتم. زمینامونو گرفتی، ناموس و شرفمونو بی اعتبار کردی. بیایم تو دهن مردم بندازیم که دختر پهلوونیا رو نپسندیدن. فردا اهل دو جمع میکنیم. میز میچینیم دور تا دور.
به نوبت میان واسه یه دستبوسی. اون وقت ببین میبوسن یا نه. به خدا خودمو میکشم. خلیل خودم میکشمت، میفهم یا نه؟ خودم میکشمت. داد بزنی کشتمت. صدا تو ببار. برون تو. این خونه یه خانداره، اونم منم. همه ساکت میشین. حرف منه. شنیدی مادر؟ هر چی من بگم همونه. شنیدی؟ من 3 سوته دوست عزیزم رو پیدا میکنم. گفتی نه یا اما طاقت نیاوردم. عصبانی نشو. از تو چرا عصبانی بشم؟ از کسایی که میگن میان و نمیان عصبانی میشم. اون احمق بیشور همچین پشیمون بشه حالا میبینی. اینم گیر کرده در نمیاد. لیلا خدای انگشتم درد گرفت در نمیاد. درد داره سلی. خودتو نگه ندار. گریه کن عزیزم. نمیخوام. بچه مواظب سر بیمار باشین. بفرمایید. مدارک شناسایی. بله. در موردش چی میدونی؟ این پسر تبعیدی خانواده است. قبلا با پهلوانای بازار دعوای خونبها داشته. وقتی پسر میمیره این هم میفرستن تبعید. نمیتونه بیاد اینجا. یعنی حالا که اومده زدنش. به احتمال زیاد. به خانواده‌اش خبر بدین. مظنونم بگیرین بیارین پیش من. چشم قربان. مامان جان طور خدا دیگه گریه نکن. مال و منال، ملک، پول همه پوچه. آدم از بچه خودش نکشه. دوید رفت پیش دختره. قدیرم که نمیشه باهاش حرف زد. این همه وقت گذشته هنوزم نیومده. اون وقت دل قریش را مثل سیر و سرکه بجوشه. تو از این کارا نکن. باشه دختر خوشگلم. تو مادرتو اذیت نکن. خانم آقا از کلانتری زنگ زدم. قدیره حتما یه چیزی شده. خدایا خودت کمک کن. الو پسرم تیر خورده. عمر تیر خورده. معلومه که پشیمون شده. قولایی که داده بود نمیتونه عمل کنه. جو گرفته بودش. بعدش هم فرار کرد. نمیدونم.
فقط یه چیزو میدونم که همه مردا از ازدواج میترسن. به نظرم بهت زنگ میزنه عزیزم. لازم نکرده. بعد از یه همچین شبی لازم نکرده زنگ بزنه. تلفنشو خاموش کرد، میدونی؟ برای اینکه من زنگ نزنم تلفنشو خاموش کرد. هیچ وقت به زندگی ما همچین وضعیتی نیفتاد. اصلا من هیچی حق نداشت با مامانم همچین کاری بکنه. چطوری دلش اومد گناه داره. حق با توه. آره حق با توه. ول کن سلین. حقدار بودن من چیزی از عذابم کم نمیکنه. از دست خودم عصبانیم. از دست خودم، از دست عمر عصبانیم. از دست زندگی عصبانیم. برای اینکه یه روز به این دریا با هم نگاه کردیم عصبانی. سر راحت سبز میشه. حالا میبینی همینطوری نمیمونه. منتظر اومدن اون نمیشم. لیلا بیشتر از این دنبالش نرو. میترسم بیشتر ناراحت بشی. نمیتونم همینطوری ولش کنم سلیم. یا باید یه دلیل واسه بخشیدنش پیدا کنم یا یه دلیل واسه فراموش کردنش. اگه قرار باشه فراموشش کنم، هم دیگه قصه و ناراحتیم چه اهمیتی داره؟ ای خدا چه بلایی بود. خسته شدم. اینطوری نکن عزیزم. ای خدا بگیر اینو. قدیر کجاست؟ زنگ زدم با در تو راهه. آی دکتر، به محض اینکه مریض به هوش اومد خبر بدید. باید چک‌های تنظیم کنم. میبریمش CCU. اجازه بده کارمونو بکنیم. خبرتون میکنیم. با شما هم کار داریم. فرار که نکردیم سرکار. بعدم می‌نویسیم دیگه. الان وقتشه. اما تو رو خدا اشکمو در نیار. باشه چشم. تنها نذار دیگه. باشه. قول بده. قول میدم. مادر ببخش مادر. قصد جون برادر تو کردی؟ مادر من کی قراره پسر تو بشم؟ اون داداشمه. هر چقدر ازش عصبانی باشم از یه خونی. پسرم رفتم پیش خلیل توافق به هم زدم. گفتم اون زمینا مال تو نیست. پس بی شرف قاطی کرده و
سر داداشم خالی کرده. امارتشون رو سرشون خراب بشه. اون خلیل عوضی رو بگیرین. تو بمون پسرم. بذار برم مادر، ولم کن. همین که تو رو داشته باشم برام کافی عزیزم. واسه چی داری هنوز ناله میکنی مادر؟ مثل این که نمیدونی گرفتن زمینای خونده ها یعنی چی؟ میبینم خیلی دلت میخواد باهاشون فامیل بشی. قرار بود انتقام داداشتو بگیریم، قسم خوردیم وصیت باباتو زیر پا نذاریم. اون وقت تو ما رو لایق خودشون ندونستن، دارن با همون بازی میکنن. پدر سگای بیشرف. اوی اونجا چه خبره؟ دستور خانم آقاست، باید با ما بیای. برو به خانم آقات بگو روشو زیاد نکنه. به اندازه کافی دارم با پسراش سر کله میزنم. بگو خودشو قاطی نکنه. میزنم ریشه‌شونو خوش میکنم. برو زود باش. واسه عمر تله گذاشتی، حالا باید بابت گلولایی که زدی حساب پس بدی. را بیافت. مگه من کلاشم که تله بذارم؟ کلاشم؟ برو به خانم آقات بگو پسرات به جون هم افتادن. بره از خانه کوچیک بپرسه، نه از من. حالا برو. خالد میای یا ببرمت؟ دیگه نمیپرسم. را بیافت. بس دیگه. آقا پلیس اومد. چه خبر اینجا؟ خبری نیست. خیره. یالا یالا وایسی کنار. باش. برو اونور. برو وایسی کنار. چه وایسادی؟ برو وایسا. خلیل پهلوانی با ما میای کلانتری. باید در رابطه با حمله مسلحانه به عمر بوزبیلر یه سری توضیحات بدی. علف کن ببینم این چی میگه. من کلانتری نمیام. چه توضیحی باید بدم؟ علف کن. کشش نده را بیفت. بازداشتی. مگه شماها دعوای خونبها ندارین؟ معلومه که میای میگیریمتون. شما درد سرین. کاش این خانتون از با در میوردم، حداقل دلم نمیسوخت. شما هم دیگه شخصا پیگیری نکنین. این مملکت پلیس داره، قانون داره. را بیفت بریم. ول کنیم پسرمو. بس مادر تمومش کن. خدایا چه بلایی داره سرم بیاد. پسرم منو ببخش. آخه باید آخرین حرفم این باشه که تو دیگه بچه من نیستی. مامان تو رو خدا از این چیزا نگو.
موقع تصادف ضربه محکمی به سرش وارد شده. الانم تو کماست. دستگاه بهش وصله. معاینه ادامه داره. پسرمو نجات بده دکتر. کلفتی تو میکنم، کلفتی تو. انشالله ما هر کاری از دستمون بر بیاد انجام میدیم. پس این جلیل کجا موند؟ خانم آقا، پلیسا خلیل رو گرفتن. الان آقا جلیل گفت جلوی کلانتری آدم بذارین از ماجرا با خبرمون کنن. باشه خانم. اگه بلایی سر پسرم بیاد به همین وقت قسم نشون میدم خون بها یعنی چی. تو جهنمم بره، راه فرار نداره اون خلیل. دختر داد نزن، میام میکشمتا. فکر کردی من از مردن میترسم ها؟ زود باشین درو باز کن. خانم آقا درو وا کنین، یه وقتی بلایی سر خودش نیاره. بیناز به جایی که اونجا خشکت بزنه برو ببین عمر حالش خوبه یا نه. خدایا بده به من این کلیدا رو. دختر مگه تو غرور نداری ها؟ دختر مگه تو این ایراد داری؟ بهت بر نمیخوره؟ نشستی داری زار میزنی واسه چی آخه؟ واسه چی؟ الهی داغ تو ببینم. باز کن. دجله خدایا این دختر میخواد منو قاتل اولاد کنه. خدایا میخواد پاشه بره اونجا خودشو ضایع کنه، مارم همینطور. دجله داداشت میکشته. دجله میشنوی؟ وایسا خانم آقا وایسا. کلیدو پرت کرد و رفت. پیداش کردم، اینجاست. همه جا آدم بذارین، نذارین پرنده پر بزنه. نگران نباش مادر، من و جلیل حلش میکنیم. خب دخترا پاشین ببرنتون خونه. نه من نمیام. پاشو بریم دختر، اینجا رو شلوغ نکنیم. پاشو بوده بیا. مامان اینجا چه کار میکنه؟ عمر حالش چطوره مادر قریش رو؟ تو رو خدا بگو، تو رو خدا. چرا هیچی نمیگی؟ خیلی حالش بده؟ تو اینجا چی کار داری دختر؟ به اندازه کافی خودمون غم و غصه داریم. برو
برو برای خودت دردسر درست نکن. پس تو هم پشت من خالی کردی مادر قریش رو. دودش داره تو چشم من و عمر میره. عمر داره با مرگ دست و پنجه نرم میکنه. من دارم اینجا پرپر میزنم. قربون دهنت مادر، من نمیدونم با چه رویی اومده اینجا. دخترم، قرار بود تو عمرمو برام بیاری. چی فکر میکردیم؟ چی شد؟ مامان تو هم خیلی خوشقلبی ها. میگن سالی که نکوس از بهارش پیداست. حتما خیلی بوده که نشده. چه خیر باشه چه نباشه، همش تقصیر اون دختر استانبولی بد قدمه. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. نه وقت ما رو بگی نه خودتو. معلومه که کار خودته. اعتراف کن. کار من نیست. میگم کار من نیست. مگه من عوضیم که زخمی ولش کنم؟ اگه کار من بود الان سینه قبرستون بود، نه تو بیمارستان. اینجا کلانتریه. خامان بودن اینجا معنی نداره. آدم باش. مثل اینکه حرف حساب حالیتون نیست. تهمت زدم. قبلا دعوای خونبها داشتین. مگه اینجا کسی هم هست که دعوای خونبها نداشته باشه؟ تازه اون موضوع تموم شد رفت به کارش. دیگه تموم شد رفت؟ اما چند وقت پیش کارتون با قدیر به کلانتری کشیده. لا حول ولا قوة الا بالله. گوره بابای این کارا بابا. منو نگاه. شما منو ول کنین. فردا با دستای خودم طرفو میارم. فیلم بازی نکن. مثل بچه آدم اعتراف کن. سر شب کجا بودی؟ عمر بزبیلر یا قدیر بزبیلر رو دیدی؟ مگه مرض داری؟ زهرم ترکی. مگه آدم از عشقش هم میترسه؟ ببینم تو چرا این موقع شب بیرونی ها؟ اصلا حوصله‌تو ندارم. به اندازه کافی اعصابم خورده. عمر تیر خورده. پلیس داداشمو دستگیر کرده. دارم از کلانتری میام. حتما آقای مظلوم پشت سرشونه. دجله، مگه من نگفتم هیچ کس نمیتونه ما رو از هم جدا کنه؟ مگه نگفتم هیچ کس نمیتونه تو رو ناراحت کنه؟ تو کردی. این که چیزی نیست. من دنیا رو به خاطر تو آتیش میزنم. به جز من که به کسی نگفتی. امین علی تو هم داری منو میسوزونی هم خودتو. دیوونه شدی؟ نترس بابا، هیچ کس نمیدونه. ببین اگه کسی بشنوه میکشتمون. به کسی نگی یا از اینجا فرار کن. من تا تو رو به دست نیارم قدم از قدم بر نمیدارم. بابا بهت میگم داداشمو گرفتن. میفهمی؟ اینجوری بهتره، کسی دنبالمون نمیافته. معلومه تو دیوونه شدی. داداشم به خاطر تو حبسه، من با تو فرار کنم؟ همه این کارا رو به خاطر تو کردم دجله. انقدر اینو نگو. باشه خب پس منم میرم همه چیزو براشون تعریف میکنم. میگم به خاطر دجله کردم. خودمو تسلیم میکنم، میرم حبس میکشم. تو هم منتظرم میمونی. داداشتم آزاد میشه. خوبه؟ ببین مبادا همچین کاری بکنی یا این کارو نکن. پس را بیا با هم بریم قبرستون. مامانم تو خونه از حالش خیلی بده. امشب نمیشه. نمیتونم. خیلی خوب، فردا شب دم قبرستون منتظرتم. باشه حالا دستمو ول کن.
آقا رو آزاد نکردن. امشب باید کلانتری بمونه. دور تا دور خونه رو آدم بذار. چشمی حواستون باشه. برو. تو از جونت سیر شدی ها؟ سیر شدی؟ مادر قریشا بیرونت کرد نکنه عقلت از دست دادی. یه حرفی بزن بگو ببینم چی شده. یه چیزی بهم بگو دختر. آبرومو تو محله بردی. به خدا چیزی نمیگم مامان. هر چقدر میخوای بزنی بزن. هر چی میخوای بگی بگو. برو تو اتاقت. حق نداری پاتو بیرون بذاری. برو بیا برو. همش تقصیر تو سلیمان خان. همش. خدایا خودت منو ببخش. داداشم به خاطر من میفته زندون. اونم نمیتونه نجاتم بده. اگه واقعیتم بگم عمر بمیره هم با من ازدواج نمیکنه. آخ امین علی چی کار کردی؟ خدایا خودت جون عمر رو به من ببخش. پاشو مادر. خوبی؟ خبری نشد؟ ای بابا اشکالی نداره که ولش کن. معلوم شد از این آدم آبی گرم نمیشه. تو راه خودتو برو مادر جون. آره میرم مامان. امروز میرم دنبال کارای ترم. میرم ماردی. آفرین دخترم. همین خودشه. منم باهات میام. طرحتو که تموم کردی با خیال راحت مدرک پزشکی تو میگیری. پاشو مادر صبحونه حاضر کردم. بیا چایتو بخور بعدش برو بذارت خونه. غم اولاد خیلی سخته نماریشا. شبیه هیچی نیست. به خاطر بچت میگی کاش من الان اونجا بودم. کاش من الان روی اون تخت افتاده بودم. مگه نه؟ منم 20 ساله هر شب میگم کاش من به جای پسرم توی قبر بودم. پس دعا کن فیدان. دعا کن خلیل این بلا رو سر و پسرم نیاورده باشه.
وگرنه تو اون قبر یه بچه دیگه هم میذاری. کار خلیل نیست، نه واسه اینکه حقتون نیست، واسه اینکه پسر من کلاش نیست. باید تهمتی که زدین و پس بگیرین. ایشالله که خلیل نکرده. دوست ندارم دوباره طعم همون عذابو بچشی.